از زاول تا بلخ 40 روز راه است. اسفندیار این همه راه برای بندی کردن تو آمده؟ گوشتاست در این میان چه کار است؟ من نگران اویم. خاک بر دهان شاه پیر، خاک. من هرچه از این پیر بداندیش دوری میکنم، او به من تیزی میکنم. برخاش اسفندیار، به کین گشتاست چه کار؟ اسفندیار گردن فرازی بالنده است، کودک نیست. کجا به یک چوب رنگی دل می فروشد؟ مردان کهن سال نیز دل می فروشند مادر. گاه به مشتی زر، گاه به کنیزی سیاه چشم، گاه به فرمان روایی و تخت نشینی. اسفندیار جوانی باب در سر و آرزو در مشت است. شاه پیر او را از من آویخته تا دو روزی بیش پادشاهی کند. از اسفندیار دوری کن فرزندم. چه گناه که نمیخواهم از ریسمان شاه پیل بیاویزم؟ هرچه باشد اسفندیار شهریار زاد است و با فرمان. با او همدلی کن فرزندم، با او همدلی کن فرزندم. همدلی از این بیش که پیش جوان نورستش خاک شدم؟ رأی من همدلیست. از اینجا برو، به شهر دیگر شو. یلی که من دیدم یا رستم بندی خواهد یا هیچ. های از زاول بیرون گذارم، از زاول به جز خاک نگذارم. بندی کردن شما شاه پیر را چه سود؟ رستم اگر بندی شود هیچ گردن فرازی سر بر نیاورد. باز می پرسم، بندی کردن شما شاه پیر را چه سود؟ گشتاس دنیا پرستی پیمان شکن است. پیر است و هوای فراوان در سر، به کردار کودکان و دیوانگان است. ایران زمین بی سرپرست نهاد و 2 سال در همین جا در زاول به خور و خواب نشست. گشتاس خوب درخشید اما خوب بر فراز نیامد. گشتاس نمک نشناس هست بزن، سبک سر و دهنبین و بدگوست. سری پرباد دارد گشتاس به پیر. گشتاس پادشاهی بدکارنامه است، سنگ دل است. هیچ در دل مردمان نیست. هرچه فرزندش اسفندیار خواستنیست، شاه پیر پلید و پرفریب است. از
اسفندیار در چشم شاه پیر یک هم آورده تاج خواه است. نفرزند چشم گشته است، خوبی را با اسفندیار میبیند و بدی را با خود، و همین روان او میخراشد. چگونه میتوان این هم آورد تاج خواه را کنار انداخت؟ چگونه میشود این هم آورد تاج خواه را کنار انداخت؟ با فرستادن او به زابل، به چه بهانه؟ به چه بهانه؟ به این بهانه که رستم سرگران شده و چشم به پای تخت بر نمیگرداند. تا این چشم پیر، شاه پیر نیک میداند که رستم تا زنده است تن به بند نمیدهد. چشم دراغ مباش، اسفندیار به تو کس نفرستد. مرا با سرای رستم کاری نیست، نیز او را به دیدار نخواهم خواند. او چشم به راه پیک تو خواهد ماند. بگذار چشم به راه بماند. من با او با این پیمان برخواستیم. همان که گفتم، اسفندیار به تو کس نفرستد. اسفندیار خوی خوبان دارد پدر. او نه به خانه تو می آید و نه تو را به سراپرده خود می خواند. نشستن و گفتن و خندیدن مهر می آورد. اسفندیار را برای تیر کشیدن به سینه پر از خشم نیاز است. یک جا باید رشته این مهر بریده شد. نشست و نوش و نوازش مهر می آورد به شکر، و من به کینه ی رستم چشم. اگر من چگونه به جنگ او در شبم؟ گفتیم بر جاماس به پیر. نفرین بر تاج و تخت. اسفندیار به خشم تو نیاز دارد. رخش من مهیا کنید، مباد که این خشم آتشین شود. اگر اسفندیار کس به سرای من نفرستاد، من خود به سراپرده او در شوم. راخ! من بودم و دژ گنبدان و سالهای سخت. در آن روزها من بودم و دژ گنبدان و سالهای بسیار سخت. داستان سیمرغ و جوجه شیرین تر است. یک جا باید تیغ می زدم، یک جا نیزه، یک جا زوبین و یک جا خنجر. فریادهای جگرخراش سیمرغ مادر هنوز در گوشم می پیچد. از جادوگر قلعه شیش بگویم. شمشیر از نیام کشیدم و سر از تنش جدا کردم. به ناگه ایستاده دوشنام می داد و می خندید.
دشنام و خنده. شمشیر از نیام کشیدم و سر از تنش جدا کرد. باز بلند شد و با خود گفت من چیستم؟ جادوگر خنگی بود. گشتام میداد و میخندید. به پروردگار این جز رستم کسی نیست. بی لباس رزم آمده، شگفت نیست؟ خوب نباشد اگر شهریار ما با اون در رو بزد. نفس نفس میسلی زبردست. رستم، درود بر سالار پهلوانان، بیا که مهر آوردی. خوش آمدی تن. این نوعی که پرچمش بر سر گیتی زدی، این مهمان نوازی به تو آموخت؟ یا پهلوانان سپاه تو این گونه بر پیمان وفا کنند؟ بروی. بیشه ما پنجه نشان میدهد. هرچه میگویم خوب بشنو. با من پیر تیزی نکن جوان. باد از سر بینداز، خود بزرگ نبین، بگذار بزرگت ببیند. این منم رستم که به چنگ خود دیو سپید و جادوی جادوان به خاک بردم. این منم که به گرز گاو پیکرم، به شمشیر آبدارم و به خم کمند چاچیم دمار از خاقان چین و تورانیان و سواران و گردن کشان برآوردم. گرچه پهلوان فیر، زبانت که نیک تیزی می کند. ای جوان با فرهنگ، پشت دلیران به نام و خرد من گرما گرفت. خواه
من مخواه. خاری من همان و خاری مردمان ایران همان. شهریاران به نام و خرد پهلوانان خود بر تختند. من روشنایی و فرتو نیک میدانم. من بر کهنسالی خود پا میزنم و رای و پیوند تو میکاوم. از جنگ و پیکار تو برای گسترانیدن آهین بهی در جهان فراوان شنیدم. کجاست مردانگی؟ من با تو هم. با من پادر نپیچ. مگر نگفتی کس می فرستی تا مرا به مهمانی فرا بخواند؟ من در میان خیش خود خار شدم. تحتن را با بخشش سر و سامانی است. نیست چنین؟ راه دراز و رنج سفر ما را در خود گرفت. به خود گفتم نکند از میهمان من آنچنان که شایسته اوست پذیرایی نشود و پور سام از ما برنجد. مرا شور دیدن تو در سر است، نه برخان نشستن و خوردن. مردان بزرگ بر هر سخن خیش نیک میاندیشند. از تو که شهریار ایران زمینی، سخن نیک شنیدن و نیک سخن گفتن سزاوارتر است. اسفندیار از آمدن رستم به سراپرده خیش رنج می برد. اگرچه مهر او در دل داشت، اما به خشم خود نیازمندتر بود. خود بر تخت نشست و رستم را هیچ نگفت تا پیش برادر و پسرانش خار شود. اسفندیار می دانست اگر چشمه مهر او با رستم بجوشد، دستش برای همیشه از پادشاهی ایران دور می ماند. پس باید رستم را خار کرد. باید او را به هیچ گرفت و خشم برانگیخت. خان بگستریم؟ مرا شور شمایان در سر است، نخوردن دست و پای جانوران. پس بیا بنشین تا نیک سخن بگوییم و بشنویم. مرا بر زمین می نشانی؟ پسران من بر زمین می نشینند. پای پسرانت بر دیدگان من، مرا با آنها مزنج. و
آن جایی بنشینم که با رأی من است. اگر اینجا در سزای تو نیست، بیا در پناه من بنشین. چشم برای این بزرگان نبند اسفندیار. مرا با نشستن بر زمین چیزی کم نشود. بر بزرگی تو شکست افتد. شاهان در اندرون با برجستگان خود نشینند، شانه به شانه. تو مرا می شناسی، من از تخمه سام گنداورم، شهریار جوان. در هنر مردان با فر و نژاد همین بس که کفی پر از راد و دلی پر از داد دارند. اگر تو جایی سزاوار من نمیبینی مرا که رای و هوش هست نیست. من جایگاه تو نیکو میشناسم. از من نرنج پهلوان پیر. چرا بردر ایستاده ای؟ برای مهتر نامدار ما تخت نرپوست بیاورید. از جایگاه و رأی و هوش آورده ای. بگویمت از کی و که هستی؟ خواب این هم جایگاهی در سزای تو، اما مرا نیز سخنی هست. من از بخردان و بزرگان و موبدان بیداردل سخنها شنیدم، از چونی نیاکان تو. تو از تخمه سامی و من از تخمه فریدون. خود بگو این کجا و آن کجا؟ بگذار از دستان پدر بیفر تو بگویم. نوزاد بدگوهر دیوزادی که سپید موی بود و شوربخت، نژاد تو به اوست نه؟ روسا او را از سام نهان داشتند. برای پهلوانیشون سامی ننگ نبود؟ فرزندی تیره تن با روی و موی سپید؟ چون سام او را بدید ناامید شد، به فرمود او را به دریا اندازند تا مرغ و ماهی از او سیر بخورند. اگر بیراه میروم فرمان کن تا باز آیم. پاسی مرغ آمد، پر به گسترانی و در نوزاد از بزرگی هیچ ندید. از آن پس سی مرغ از هرچه خود میخورد به کامو در میانداخت. نوزاد سالها به آشیانه سی مرغ مردار میخورد. برهنه بود و هیچ سخن با او نبود. بزرگان بی پسر مردگان و فراموشدگانند و سام جز پدر تو پسر نداشت. سام از بی‌بچگی و نادانی و دیوانگی زال را پذیرفت. این از پدر تو.
نیاکان نیکخواه من چه؟ سام و زال را برکشیدند و چیز دادند تا رستم پدید آمد. در مردی و بالای رستم هیچ نگویم که همه درست است. پس هرچه از تو و پدر مردار خار توست، از نیاکان و پدر بافر من است. و شما دوتن زاورستان و هندوستان را به شاهی در نشسته اید و به شهریار ایران زمین سپاس نمیگویید. آنچه سنگینت کرده بود انداختی. آرام شدی؟ سخنان نادلپذیر تو روان مرا آشفت. هم بیش کج گفتی، هم فراوان کج رفت. آنگونه سخن بگو که پسرانت از تو سخن گفتن پادشاهان بیاموزند. بینان بیاموز بزرگان جز سخن راست نگویند. از پدرم دستان گفتی، آنگونه که خود خواستی. اکنون بشنو آنگونه که بود و هست. خدای میداند که پدرم فرزند سام بزرگ است و با دانش و نیک نام. چرا از بلند آوازگی نیایم نگفتی؟ همان سام که در میانه میدان نبرد هم آوردی نداشت، در دریا نهنگ بود و در خشکی پلنگ. هیچ آیا شنیدی که سام از جنگ گریز کند؟ و دریا سر ماهیان میکوفت و به هوا پر کرکسان میسوخت. از مادرم نگفتی که دخت مهراب بزرگ بزرگان هندو کابل است؟ به نژاد می نگری؟ نژاد از این نام برتر؟ اگر هنروری به سالیان دراز من چشم انداز، تا زشتی و شومی در کار من هویدا کنی. پهلوانی من به کنار، نام رستم از آنجا بالا گرفت که آشکار و نهانش یکی بود. این همه نگفتم که پشت خود به پشت تو دراز کنم. از آن گفتم که بدانی کجا ایستاده ای. تو شاهی، چوپان مردمانی، جوانی، نورسی، روینتن. خودبینی،
و از بازی های نهان جهان آگاه نیستی. پهلوان ما به چه می نازد؟ به فر نیاکانش که فر نیاکان من به خورشید می رسد، به مادرش که مادر من دخت قیصر و افسر همه رومیان است، به سینه ستبرش که از بازوان من داستانها و سر زبان هاست. بله، در پهلوان ما یک چیز سرور می کشد که در من نیست. اگر گفتید چه؟ آن چیز که در این تهمتن هست و در این تهمتن نیست. پیری، تو پیر شده ای پهلوان، خودت به سالیان دراز اشاره کردی. چند ساله ای؟ 200؟ 300؟ 500؟ پیری و پشمردگی تو نه چیز کمیست. تو کهنه شده ای، جهان چرخیده، روزگار نو بر فراز آمده، مردمان سخن نو آیین نو می جویند. اکنون تو پای بردار و در زمستان و بهار من سستی بکاف. بگذار از پاکی بگویم پهلوان پیر، من کیستم؟ من آبداده زرتشتم با آرزوها و سخنهای تازه. هرچه با من است برا زندگی است. و تو پهلوان در پشت سالهای دراز جا مانده ای. مردمان تا به کی از هفت خانه رستم بگویند؟ اکنون هفت خانه اسفندیار بر سر زبان هاست. در کوی و برزن دیگر از گرز و کوفال و کمند چاچی و ببر بیان رستم سخنی نیست. مردمان از روی این تنی اسفندیار میگویند. من آمدم تا پهلوان را به تابوت گذشتگان و پوسیدگان اندازم و بردرش هزار میخ پولادین بکوبم. تو به یک پایان خوش نیاز داری. از 500 سال رفت و آمد و دست و پای گور به دندان کشیدن خسته نشدی؟ من پایان خوش تو هم. با تو سخن تازهی برای مردمان نیست. تو به پایان راه رسیده ای. این منم که آیین نو در همه جهان پراکندم. این منم که برای دین زرتشت کمر بستم و جهان از بت پرستان تویی کردم. دانستی کهن مغز؟ تو بنگر پهلوان کهن، آیین نو، سخن نو، شهریاری نو. با سراپای روی این که زخم هیچ خنجر و نیزه‌ای بران نمشید. می‌بینی که با من هر چه هست برا زندگی و تازگی است و با تو هر چه که هست کهنگی و پوسیدگی است. با پشوتن اندیشه نیک بسیار شنیدم. شاهزاده ای کار پخته و بلند آوازه. از همه بالاتر برادری نیکخواه برادر. از بهمن جز خوبی ندیدم. پیشانی فراخ و فرداد مشت. و شما دو پاک زاد پاک بخت، مهنوش و نوشازر، با شمایم. که از بلخ تا زاول باخ پیموده اید تا دست رستم بندی کنید به خاری و خیره در پی کشید و در پای شهریار اندازید.
من هر که هستم در این سراپرده میهمانم. تو در چشم اینان با میهمانت درشتی میکنی؟ در چشم اینان نژاد و کیان و پدران مرا به خاک میکشی؟ این از خرد است پشوتن دانا. پای پشوتن میان مکش. شما دوتن چه نیک سرشتید. تو با میهمان این مکن بهمن. بهمن را رها کن. پدر جان سوگند میخورم تهمتن با ماست، ما را با تهمتن مهر است، نه پدر؟ پهلوان پسندیده میگوید پدر، او میهمان ماست. آری پدر. بیرون شوید. همه بیرون. بس کن پیره مرد، اگر سخنی تو را هست با من بگو. پشوتن تو باز به من. در پیش است بار پروردگارا، ما را در پناه خود بگیر و به سامان کار ما فرمان کن. آنچه از من و تو یادگار ماند جز کردار نیست. گفتی از من بوی کهنگی بلند است، گفتی من به یک پایان خوش نیاز دارم، گفتی دوران من سر آمده، گفتی مردم آیین تازه میخواهند، پهلوان تازه، سخن تازه. همین کهنه پهلوان است که تو در بلخ آسوده بر تخت زرین نشسته ای. اگر من از پای پادشاهان نمی گشودم، اکنون گشتاسم اسفندیاری نبود که به من و نیاکان من ناسزا گوید.
پدران تو نام و تاج و تخت از من و نیاکانم گرفتند. هر تازه ای را روزی کهنگیست، کهنگی کاستی نیست اسفندیار، کهنگی و کاستی در پلیدی اندیشه است. اگر این مرد کهان به مازندران در نمی شد و گرز گران نمی کشید، کجا جیب و کابوس و توس از بند دیو سپید به در می شدن. سر جادوان که برکند که کابوس از که آوازه گرفت؟ پای افراسیاب بدمنش را کدام کس از ایران زمین برچید؟ این من و خاندان من بودم که برای تو و پدرانت تاج آوردند. به چه مینازی اسفندیار؟ به پدر تاج دارد؟ به آیین تازه‌ای که در جهان پراکنده ای؟ چه کس با تو گفت برو و دست رستم بندی کن؟ چه میگویی شاهزاده جوان؟ چرخ بلند دست رستم بندی نکند. این بگویم و بگذرم، اگر چرخ بلند هم رستم را بندی بخواهد، به گرز گران دو گوشش بمالم. من از کودکی تا این خانسالی که میبینی این گونه که تو میخواهی از کس سخن نبردم. رستم را از پوزش و خواهش ننگ است اسفندیار. تا کنون این گونه نرم با کس سخن نگفتم. این نرم گفتن برای رستم کاستی است. پهلوان امروز مهمان شهریار است.
و شهریار در پذیرایی او هیچ کم نگذارد. امروز به یاد پهلوانی و کهنسالی تو میخوریم و مینوشیم و فردا در رزمگاه آنچنان به زخم تیغ من در هم پیچی که از خور و نوش امروز چیزی یادت نماند. فردا زمانی که من بر اسب سیاه خود زین بگذارم و کلاه خسروانی بر سر، یک نیزه تو را از اسب بارکشت برگیرم و بر زمین فرود آورم. بر زمین که فرود آمدی دو دست تو میبندم و با نوازش و مهر تو را پیش شاه میبرم. ماه ناکرده تو باز میگویم. از شاهنشاه خواهشگری میکنم و بخشش تو را خواهم خواست. بندی که دست تو بندد پیش از آن درون مرا در هم پیچد. با من همراهی کن و از فرمان شاه سر متاب. مرا از بندی کردن تو شادمانی نیست. من با تو هم پهلوان. با تو من هرگز افتادگی و خاری تو را نپسندم. سوگند به زرتشت و آیین بهشتیش تو را از مهر و گنج بی نیاز کنم. با من در مپیچ. خوش ندارم فردا مردمان به پوزخندم گیرند و بگویند اسفندیار یل کهنه سرباز خود به خون کشید و سر از تنش برگرفت. مرا از نبرد با تو باک نیست شاهزاده جوان. اگر جویای نامی فرمان کن. این من، این میدان و این تو، هرچه تو بخوای. نیزه با نیزه، شمشیر با شمشیر، تیر با تیر، کمان با کمان، هرچه تو پسندی من با تو همان آورم. فردا به یک جهش از فراز اسب سیاحت برگیرم، در آغوش کشم، بر شانه نهم و به نزد زال برم، بر تخت آجت بنشانم و تاج زرین بر سرت نهم و سپاهیانت را از سیم و زر بی‌نیاز کنم. از آن پس بار سفر بندیم با هم شانه به شانه. به نزد شاه می رویم و من از شاه دلجویی می کنم. با این همه شتاب که داری مهر می جستی و به کین پشت می کردی. مرا آرزو همین بود شما تهمتنان دست در دست با هم ببینم.